الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. فرا رسیدن هفته وحدت میلاد مسعود حضرت خاتم الانبیاء صلی الله علیه و آله و همچنین میلاد مبارک امام جعفر صادق صلوات الله علیه و علی آبائه و ابنائه المعصومین را خدمت همه علاقمندان به اسلام و تشیع تبریک و تهنیت عرض می‌کنم. موضوع بحث ما تبیین نظریه سیاسی اسلام بود که گفتیم این نظریه پیش‌فرض‌هایی داره که برای تبیین عقلانی این نظریه باید اون پیش‌فرض‌ها هم مورد توجه قرار بگیره و در اطرافش بحث بشه. از جمله این که در نظام سیاسی اسلام باید قانون خدا اجرا بشه به وسیله کسی که مأذون از طرف خداست. پیش‌فرض این مسئله این است که برای جامعه قانون ضرورت دارد. خدای متعال قوانینی برای اداره جامعه نازل فرموده و این قوانین باید رعایت بشه و مجری این قانون یعنی دولت اسلامی باید این قوانین را در جامعه پیاده کنیم. خب کسانی که مسلمان باشند با توجه به این مقدمات در این مسئله شک نخواهند کرد، ولی برای اینکه بحث فراگیرتر باشی و دیگران هم بتونند این نظریه را درست بفهمند و اگر خواستند بپذیرند، باید این مقدمات یه مقداری توضیح عقلانی داد. عرض کردیم که در این که باید قانون جامعه قانون داشته باشه تقریبا هیچ عاقلی تردید نداره. حالا تقریبا هم میگم برای اینکه شاید یه گوشه و کنار یه کسی یه حرفی زده باشه ما خبر نداریم. تا اونجایی که ما اطلاع داریم کسانی که در این زمینه بحثی کردن هیچ تردیدی نکردن در اینکه برای زندگی اجتماعی قانون لازم. اما اینکه چه قانونی باید بر جامعه حاکم باشه خب اختلافات زیادی هست. حقوق دانها اومدن این مسئله رو بررسی کردن، فلاسفه حقوق در واقع، که ملاک اعتبار قانون چیه؟ ما با چه معیاری میتونیم قانون بهتر و برتر را از قوانین دیگه تشخیص بدیم؟ بگیم قانون بهتر باید بر جامعه حاکم میشه. در جلسه گذشته مقداری در این زمینه بحث کردیم. گفتم سه تا نظریه مهم در اینجا وجود داره. البته در کنارش نظریات فرعی زیادی مطرح شده که مناسب نیست زیاد در اونجا بحث به سخن داده بشه. یکی معیار موافق بودن قانون با اصول عدالته. هر قانونی که عادلانه تر باشد اولا هست به این که در جامعه پیاده بشه. دومی که قانونی که نظم و امنیت جامعه را تأمین بکند. سوم قانونی که مصالح زندگی مردم را تأمین کنند.
و هر سه نظریه در مقابل کسانی است که میگن معیار اساسی برای تشخیص قانون خوب از بد یا بهتر از بدتر وجود نداره و تنها ملاک خاص مردمه. هر وقت هر جامعه هر چی را پسندید اون بهتر است. این گرایش پوزیتیویستی است که چون از دیدگاه ما لااقل واضح البطران است و این چنین نیست که هر روزی هر کسی هرچی دلش خواست همون بشه قانون بهتر. باید یک معیار عقلانی داشته باشید. این است که تکیه روی اون سه موضوع کردیم و مناقشاتی درباره هر یک از اینا ذکر کردیم که دیگه تکرار نمی کنم. به این نتیجه رسیدیم که به نظر ما، یعنی اون چه دینش اسلامی اقتضا می کند، بهترین قانون قانونی است که شرایط تکامل مادی و معنوی انسانها را فراهم کند. اگر قانون به گونه ای باشد که هم مصالح مادی و هم مصالح معنوی انسان به نحو احسن، یعنی هرچه بیشتر بهتر و برای هرچه بیشتر انسانها فراهم بشه، از ناحیه قانون این قانون بهتر خواهد. فرقی که این نظریه با سایر نظریاتی که حقوقدان ها مطرح می کنند، فلاسفه حقوق مطرح می کنند، این است که ما در اینجا روی مصالح معنوی هم تکیه می کنیم. معمولا بعد از رنسانس که دیگه گرایش های اومانیستی تقویت شد و دیگه توجه به خدا و معنویات و آخرت و این حرفا کمک کمک از حوزه اندیشه بشر و گرایش های علمی خارج شد، دیگه مصالح معنوی و اخروی به فراموشی سپرده شد. این است که همه جا در محافل علمی، همه جا باز تقریبا عرض می کنم، ولی گوشه و کنار کسانی هم هستند که روی مصالح معنوی هم تکیه می کنند، ولی گرایش مسلط در محافل فلسفی و حقوقی جهان این است که قانون باید مصالح مادی و اجتماعی انسان‌ها را تأمین کنه، دیگه کاری به مصالح معنوی نداره. خب حالا اگر بخوایم در همین زمینه بحث کنیم که آیا واقعا قانون باید به مصالح معنوی هم توجه داشته باشه یا نه، خب ممکن است سوال بشه که این چه جای بحثی است؟ بالاخره باید روشن بشه که قانون باید به مصالح معنوی هم توجه داشته باشه. انسان یک بعد مهمش یا مهمترین بعدش یا اصیلترین بعدش بعد روحی و معنوی و الهی است. چطور میشه این را ما ندیده بگیریم و حتی اگر بعد معنوی انسان به خطر بیفتد ما در قانون هیچ پشتوانه ای برای تأمین مصالح و رفع خطر در نظر نگیریم؟ تأکید روی این مطلب و بحث کردن در این زمینه ها به خاطر یک نکته ایست و اون اینه که امروز در خیلی جاها در سطوح مختلف غیر از سطوح تخصصی خیلی سطح بالا نوعی التقاط فکری وجود داره. حالا اینا یه خود توضیح بیشتر بدم معنیش چیه. فرض فرمایید در یک زمینه فیزیک یه دانشمندی قائل میشه به یک نظریه. کسانی که در سطوح عالی هستند مثل انیشتن مثلا وقتی نظری را در فیزیک ابراز میکنه، این همه دانشمندان عالم بهش حق میدن که اظهار نظر کنه، بزرگترین شخصیت هست در اینه یا امثال او. ولی خب چنین اشخاصی در یک یا دو رشته از علوم تخصص تام دارن طوری که صاحب نظر باشن، صاحب مکتب باشن. حالا اگر از آقای انیشتن مثلا سوال بشه یک مسئله راجع به روانشناسی که تخصصی فرضاً درش نداشته باشه، خب ناچار این نظریه را اگه بخواد تأیید کند یه نظریه ای را از یه دانشمند روانشناس دیگری در واقع وام میگیره، چون مورد تخصص خودش نیست. شاید هم اگر ازش سوال بکنن جواب بده که من در این مسئله وارد نیستم، اصلا کار من فیزیک هست، از من مسائل فیزیک سوال کنید. ولی در سطوح متوسط
کسانی هستند که از هر علمی خوشه‌ای می‌چینند. مطالعاتی در روانشناسی دارند، یک نظریه از یک مکتب روانشناسی خوششون میاد، اونا اخذ میکنند. در جامعه شناسی مطالعاتی دارند، از یک جامعه شناس بزرگ نظریه میپسندند، اونم را از او اخذ میکنند. در فلسفه مطالعاتی دارند، یک نظریه از یک فیلسوف به نظرشون خوب میاد یا اتفاقا مورد مطالعهشون قرار میگیره، کتابی به دستشون میاد در این زمینه مطالعه میکنن، تحت تأثیر واقع میشن. نهایتا میبینی یک مجموعه افکاری برای شخص پیدا میشه، در روانشناس از یک مکتبی اخذ کرده، در روانشناسی، در جامعه شناسی از یک مکتب دیگری، در فلسفه از یک مکتب دیگری، در حقوق از یک مکتب دیگری، در سیاست از یک مکتب دیگری، مجموعه ای از افکار براش حاصل میشه. جدا جدا هم ممکنه ازش دفاع کنیم، اما فرصت این که اینها رو با هم بسنجه که آیا این افکار با هم میسازد یا نه، اینا میشه یک مجموعه منسجمی از یک بینش انسانی را تشکیل بده یا نه، در این زمینه فکری نکرده، انگیزه ای هم نداره در این زمینه کار بکنه. میگه من عقیدم این است که فلان روانشناسی خوب گفته، فلان جامعه شناسی هم در فلان جا خوب گفته، فلان حقوقدانی هم در فلان مسئله خوب گفته. اما کسانی که اهل نظر باشند، اهل تحقیق باشند، وقتی این نظریات جمع میکنن، میبینن اینا با هم نمیسازی. اگر نظریه فلان روانشناس رو بخواد قبول کنه، با اون نظریه از یه جامعه شناس دیگری با هم تناسب نداره. این نظریه روانشناسی با یک نظریه دیگری در جامعه شناسی مناسب داره که او یا نخونده یا نپسندیده، و بالاخره هر دوی اینا با یک بینش خاصی در فلسفه سنخیت داره. این یک نکته ایست که حالا خوب توجه داشته باشید. هرچه پایین تر میاد سطوح علمی، زمینه التقاط بیشتر میشید. کسانی که فقط در هر علمی مثلا یکی دو تا کتابی دستشون رسیده، احیانا مطالعه کردن بدون این که تحقیق کنن که این کتاب از چه کسی هست، آیا نویسندش معتبر هست یا نیست، آیا افکارش با سایر افکار تناسب داره، انسجام داره یا نداره، غالبا دچار التقاط فکری میشن. و این چیز شایعی است. حالا بحث من در این زمینه نیست که مثالهایی بزنم و توضیح بدم. در جامعه اسلامی ما هم به خصوص در این نیم قرن اخیر تفکر التقاطی فراوانه. یعنی یک عقایدی را از اسلام گرفتند، اینا بهش معتقدند، عمدتاً هم چون از پدر و مادر و محیط و خانواده و مسجد و حسینیه و اینها تماس داشتند، یک عقایدی را از اسلام یاد گرفتند و پذیرفتند. بعد وارد دبیرستان شدن. در محیط دبیرستان احیانا دبیر یه چیزایی بهشون گفته در زمینه علوم خاصی، فرض کنید در زیست شناسی نظریه داروین رو برشون توضیح کرده، اونم پسندیدن، اونم را پذیرفت. بعد اتفاقا در بحث فلسفی، حالا یا در همون سال چهارم دبیرستان یا بعد وارد فلسفه که شدن، یه مقداری با مباحث فلسفی آشنا شدن. این مطالبی حالا بستگی داره به اینکه اون استادی که فلسفهشون براشون تدریس کرده چه گرایشی داشته، این مطالبی از فلسفه گفتن، اون هم رو پذیرفتن. اما اینکه این مجموعه افکار با هم میسازه یا نه، این نظریه‌ای که اتفاقا ما از فلسفه شنیدیم و پذیرفتیم، با اون نظریه زیست شناسی، با اون نظریه فیزیک، با اون نظریه ریاضی، با اون نظریه دینی با هم سازگار است یا نه، اگه دقت کنیم میبینیم باید انتخاب کرد. اینا با هم نمیسازن، این مجموعه منسجمی نیست. این جور تفکر را میگن تفکر التقاطی. یعنی از هر گلی، از هر خرمنی خوشه‌ای برمی‌دارن بدون اینکه ارتباط اینها را بسنجن، ببینن با هم تناسب دارن یا نه. ما امروز در سطوح وسیعی از جامعه خودمون کمابیش مبتلا به این طرز فکر هستیم. از یک طرف یه عقاید پدر مادری ارثی خانوادگی یا محیط
از اسلام داریم که اونا رو دلمون نمیخواد دست برداریم. از یک طرف هم مطالبی از رشته های مختلف علوم انسانی به ما عرضه میشه، اونا هم را به حسب شرایط خاصی که پیش آمده و اتفاقا اونا رو شنیدیم اونا رو میپسندیم و زمینه میکنیم به اون اعتقادات دینیمون. غافل از این که اینا با هم تجانس ندارن، یا باید این اعتقادات دینی رو پذیرفت یا اون افکار را. اگر بخوایم ما در زمینه جامعه شناسی، در حقوق، در سیاست افکاری را بپذیریم که با عقاید دینیمون سازگار باشن، باید سراغ مکتبهای دیگری بریم غیر از اون مکتبهایی که به ما عرضه کردن و برای ما تبلیغ کردن و کتابهاشون را ترجمه کردن و استاد و مربی را بر اساس اونا تربیت کردن برای ما فرستادن. باید فکر این باشیم که نظریات دیگری در علوم انسانی مطرح کنیم و تأیید کنیم و اثبات علمی کنیم که با عقاید دینی اونا سازگار باشیم. یا نه دست از دین برداریم. اگه خیلی واقعا دلباخته اون افکار هستیم، توجه پیدا کنیم که اینا با دین نمی سازه، اونا رو اختیار کنیم، دست از دین برداریم، یکی از این دوتا. اما جمع هر دوش اگه دقت کنیم میبینیم نشاید، با هم نمی سازیم. نمیشه گفت آدم الان هم شب است در این نقطه زمین و در اینا روز هم هست. شب است برای اینکه فلان شخص گفته شبی، روز است برای اینکه فلان کس گفته روز است. اینا هر دوشون آدم خوبی هستن، پس هم حرف این رو قبول میکنم، هر ورد به اون رو. یک گرایش افراطی در پلورالیسم شناخت، کثرت گرایی در باب شناخت. هر کسی هرچی میگه درسته، ما باطل صرف نداریم، همه هر کسی یک بخشی از حقیقت رو دارن، هر مکتبی یک قسمتی حق رو داره، درسته. وقتی پشتوانش میشه گرایش شک گرایی و سپتیسیسم در فلسفه که امروز هم در محافل فلسفی غرب رواج داره، این هم که زمینه میشه بهش نتیجه گرفته میشه. خب نظریات در علوم مختلفه، هر کدوم هم بخشی از حقیقت دارن، ما هم که اعتقاد یقینی و جزمی نمیتونیم پیدا کنیم، پس خوبه که نسبت به هیچ اعتقادی جزمیت نداشته باشیم. با احتمال بگیم ممکنه درست باشه، نظریه دیگری هم گفتن بگم این هم ممکنه درست باشه. مثلا در باب دین هم پلورالیسم دینی، دین اسلام میگه خدا یکیست، اگر کسی غیر از این بگه مستحق عذاب ابدی خواهد شد، بگیم درست بگیم. مسیحی هم میگه خدا ستاست، بگیم اون هم درست میگه. بعضی مذاهب میگن دو تاست خدا، یک خدای خیر است یکی خدای شر، بگیم اون هم درست میگه. هیچ کدومش جازم نیستیم، ممکنه این درست باشه ممکنه اون، ما با دایی نداریم با کدومش دعوا کنیم، همش خوبه. هم مبنای سپتیسیستی و شکاکیت که آدم اعتقاد جزمی نمیشه بیده، هم مکتاب مبنای پلورالیسم و همینطور تساهل و تسامح اجتماعی که آدم با کسی دعوا نکنه، هم مبنای عدم تعصب که روش ترویج میشه که آدم نباید روی چیزی تعصب داشته باشه. اینا وقتی زمینه میشه یه همچه حالتی برای آدم پیدا میشه، هر کس هرچی گفت بگیم شاید هم او درست میگه، یک حالت بی تفاوتی نسبت به عقاید دینی، نسبت به عقاید فلسفی، نسبت به عقاید علمی. این چیزیست که امروز در دنیای غرب وجود دارد و برای ما به ارمغان فرستاده میشود و تلاش میشید که جامعه ما هم به یک همچه حالتی در بیاد که نسبت به عقاید دینی، نسبت به مسائل علمی، فلسفی شدت و حدتی نداشته باشن، بگن ممکنه این باشه، ممکنه هم از اون باشه. گاهی تعبیر میشه که ما نباید نسبت به شناختهای خودمون، شناخت خودمون رو مطلق کنیم، یعنی بگیم این 100% درست و غیر از این نیست. نه، شما اعتقاد خودت رو داشته باش، دیگران هم اعتقاد خودشون رو، نباید ما همچین قاطعیتی داشته باشیم در اعتقاد. این فرهنگی است که امروز دنیای غرب خودش برای خودش ساخته و تأکید داره که همه عالم را تحت سیطره این فرهنگ در بیاره، نفی اعتقاد یقینی.
نفی این که فقط دین حق، مذهب حق، نظریه حق یکیست. نه، نظریه حق ممکنه چند تا باشه. لزومی هم نداره آدم اعتقاد یقینی می چیزی داشته باشه. در مقام بحث هم نباید تعصب به خرج داد. غیرت دینی باید از بین بره، تعصب در مذهب باید از بین بره، گرایش به یک دین و یک مذهب و یک فکر باید از بین بره تا همه بتونن با هم زندگی کنن، دیگه سر مسائل مذهبی با هم اختلافی نداشته باشن. پشت و تبلیغاتش هم از این جهت است که ببینید اختلافات دینی موجب جنگ ها، کشتار ها اینا میشه. بیایید اینا رو بگذاریم کنار، بگیم همش درسته تا به همه بتونن با هم آشتی کنند و در صلح و صفا زندگی کنند. خب حالا بحث من در مسئله پلورالیسم نیست، اجمالش این است که ما یک وقت در مقام عمل میگیم با طرفداران مذاهب مختلف، صاحب نظران مختلف در علوم و در فلسفه باید برخورد متین، مؤدب، سنگین داشت و به اونها هم اجازه داد افکار خودشون رو مطرح کنن، ازش دفاع کنن، درش بحث بشه. و نهایتا هم یک کسی در یه شهری مسلمان است، یکی مسیحی است، یکی زردشتیه، یکی یهودی است، با هم به دوستانه زندگی بکنن و با هم به کشمکش و اختلاف و برادر کشی یا انسان کشی نکشه کارشون. این چیزیست که به عقیده من بیش از هر چیز اسلام روش تکیه کرده. ما شاید در هیچ جای دنیا نداشته باشیم، در هیچ مذهبی از دینی از ادیان الهی که اینقدر نسبت به صاحبان ادیان دیگه ارفاق شده باشه. در اسلام با این همه تأکیدی که شده روی توحید و این همه تأکیدی شده که مبارزه با تثلیث و با شرک، در این حال مسیحیان و یهودی ها به عنوان دو مذهب رسمی شناخته میشن، در پناه اسلام هستن، جانشون، مالشون، ناموسشون محفوظه، کسی حق کوچکترین تجاوز به مال و جان و ناموس اونها نداره. اون داستان رو شنیدید که امیرالمومنین سلام الله علیه در یکی از خطبه‌های نهج البلاغه، خطبه‌ای که در نهج البلاغه نقل شده، فرمود شنیدم که در یکی از شهرهای عراق خلخالی از پای یک دختر ذمی در آوردند. اگر مسلمان به خاطر این امر جان بده، به تعبیر خودمانی دق کند و بمیرد، جا داره. که در کشور اسلامی، در پناه دولت اسلامی، یک دختر یهودی یا زردشتی یا مسیحی بر حال زمیگه خلخالی به ناحق از پاش بروبایند، جا داره مسلمان جان بده. این چنین برخورد و از ارباب مذاهب دیگه، قل تعالوا الی کلمة سواء بیننا و بینکم، یا جدال ولا تجادلوا اهل الکتاب الا بالتی هی احسن، اینا از امتیازات و افتخارات اسلام است. اگه پلورالیسم معنیش این است، یا باید بگیم از افتخارات اسلام. اما اگر معنای پلورالیسم این است که در دل هم بگیم آقا مسیحیت هم مثل اسلام است، یهودیت هم مثل اسلام است، میخوای یهودی باش میخوای مسلمان، هیچ فرقی نمیکنه، هر کدوم یه بخشی از حقیقت رو دارن، نه اسلام حق مطلق است نه یهودیت حق مطلق، این یه بخشی از حق را دارد یا اون را، یا نه هر دو حقن، هر دو مثل دو جاده ای هستن که به یک مقصد میرسن، میخوای از این راه برو میرسی به مقصد، از اون راه هم میخوای بری برو میرسی به مقصد. اگه معناش این است، این با روح هیچ دینی سازگار نیست و اصلا با عقل سازگار نیست. مگه میشه گفت آدم من نسبت به اعتقاد به توحید و اعتقاد به تثلیث یکسانم، چه بگم خدا یکیست چه بگم خدا سه‌تاست، مخصوصا بر اساس دینی که میگه لا تقولوا ثلاثتون انتهو، اون دینی که میگه یکاد و سمتکاد و سماوات و یتفتر، به واسطه این نسبت ناروایی که به خدا دادن و گفتن خدا فرزنددار شده، جا داره آسمان ها از هم بپاشه،
زمین متلاشی بشه، کوه ها فرو بریزه، چی شده؟ کسانی معتقد شدن که خدا فرزند داشته. اسلام این چنین برخورد میکنه با عهده اعتقادات شرکامیز. و ما بگیم همین اسلام میگه در این حال میخوای مشرکم باشی باش، بیش فرق نمیکن، بود پرست هم میخوای باشی باش. همه این راههای صراطهای مستقیمیست به سوی یک حقیقت. من باور نمی کنم یک عاقل بی غرض و مرض این حرف رو بزنی. به هر حال این بیان یکی از بلاهای عصر ماست، تفکر التقاطی و این که آدم بین عقاید و افکاری که از مذاهب مختلف، از مکاتب مختلف علمی و فلسفی میگیره، اینها را خوشه چینی کنه، از هر خرمنی یک خوشه‌ای، بدون اینکه ببینه اینا با هم سازگارن یا نه. از جمله التقاطات که مربوط به بحث ما این است که کسانی از فرهنگ غربی اصل آزادی را به عنوان بزرگترین ارزش انسانی به طور مطلق می‌پذیرند. بالاترین ارزش برای انسان آزادی است. این چیزی که فرهنگ غربی آورده. در مقابلش هم میگه آقا شما اسلام را قبول داری؟ البته من مسلمان هستم. تشیع را قبول داری؟ بله من مسلمانم، شیعه زاده هستم، فلان نماز میخونم، روزه میگیرم. حالا اگر در مقام ادعا، ولی اونچنان سرسختانه از این ارزش غربی حمایت میکنه که کاسه از آش هم داغتر میشه. این نوعی التقاط. اگر بنا باشه که ما از روی منطق بشینیم بحث کنیم، بگیم آه اساس اسلام پرستش خداست، لقد ارسلنا لقد بعثنا فی کل امت رسولا ان اعبدوا الله. نه تنها اسلام، اساس هر دین آسمانی این است که انسان باید در وقت بنده خدا باشه. مگه ممکن است یک صاحب دینی مسلمان یا یهودی یا نصرانی غیر از این ترقی از دین الهی داشته باشید؟ بالاترین ارزش، حالا ما از اسلام بحث میکنیم، سایر ادیان کاری نداریم، البته سایر ادیان هم معتقدیم در ریشه با اسلام یکی بودن، اگر اختلافاتی پیدا شده در سطح تعریفی، جز اختلافاتی که در بعضی از احکام تابع مقتضیات زمان و مکان باشه. در اصول اعتقادی با هم اینا یکی است. بالاترین ارزش در اسلام این است که انسان بنده خالص خدا میشه. اعبد الله مخلصین له الدین، الا لله الدین الخالص. تعبیراتی از قبیل و من یسلم وجهه الى الله، تمام وجودشو تسلیم خدا کند. ایناست ارزشی که اسلام به عنوان بالاترین و والاترین ارزش مطرح میکنی. خب آیا وقتی انسان دنبال این است که در وقت بنده خدا بشه، همه چیزش در اختیار خدا قرار بده، حرکات و سکناتش تابع اراده خدا باشه، میشه قائل به آزادی مطلق بشه؟ هرچی دلم میخواد اون ارزشه؟ این چطور این دو تا فکر به هم میسازی؟ اگر من واقعا معتقدم به این که اسلام حق است، یه دین خدایی است و باید پذیرفت، اصل خداش واقعا معتقدم که خدایی هست و او را باید پرستش کرد و همه چیزم را باید در اختیار او بگذارم، تابع اراده او باشم، چطور میتونم بگم ولی معتقدم که باید کاملا آزاد باشم، هر جوری دلم میخواد رفتار کنم؟ این دو تا فکر چجور با هم میسازیم؟ بله کسانی چنین ادعاهایی را دارن، اما من فکر میکنم این جز التقاط ناآگاهانه چیزی نیست. یا ته دل اعتقادی به اسلام ندارن و از روی فریب دادن دیگران این ادعاها رو میکنن، و یا توجه ندارن به اینکه این دوتا با هم نمیسازید.
آخه چطور میشه من بگم همه چیزم تابع اراده خدا، اما بگم هر چی دلم میخواد همه راست؟ این دوتا بینش با هم به کلی آسازی بود. خب در زادگاه این فکر که مغرب زمین باشه، بالاخره کسانی بودن که با اینکه مسیحی بودن این حرفا رو زدن، یعنی حال وضعی بودن که نمیتونستن دست از خدا و دین بردارن، همون دینی که خودشون شناخته بودن. در این حال این ارزش ها را هم به دلایلی در اثر شبهاتی، در اثر استدلالات خاصی اینا رو پذیرفته بودن. خب البته کسی که همچه ادعایی میکنه که بی دلیل و بدون هیچ توجیهی نمیاد این حرف رو بزنه، از یک نقطه هایی شروع میکنه، مطالبی رو میگه که دلچسب باشه، قابل پذیرفتن باشه. میگن آقا اگه مرغ تو قفس باشه، قفسش هم رو بزن توی قفس آهنی دیگری، اونا رو بزن توی قفس سومی، این بهتره؟ یا در قفس رو باز کنن پرواز کنه هر جا میخواد بره؟ خب همه میگن مرغ پرواز کنه، خب خیلی براش خوش راحت تره، این آزادی یعنی همین. شما میایید اولا یک چارچوبه قانون کلی دین درست میکنید، در درون اون ولایت فقیه درست میکنید، در درون اون قوانین و موضوعی مجلس شورای اسلامی درست میکنید و مجمع تشخیص مصلحت و شورای نگهبان باید تصویب کنه، اینا قفص در قفصه. بیایید به جای همه بگید آقا قانون اونه که چه من دلم میخواد عمل کنم، کدومش بهتره؟ آزاد باشید، راحت، هرچی میخواد بگید، فتا میخواد بکنید، هرچی میخواد بپسندید، از هرکس میخواد دفاع کنید، آزاد، کدومش بهتره؟ خب اینا که ساده نمیان اینجور بگن که آدم بفهمه که کاملا با اسلام سازگار نیست. خب عرض بنده تأکید روی این است که ما عقاید، افکار، آرایی را که از فرهنگ‌های دیگه تلقی میکنیم، اولا سعی کنیم ریشش رو پیدا کنیم از کجاست، و بعد هم ببینیم با افکار اسلامیمون میسازه یا نه. اگر بسازد خب نعم الوفاق، اما اگر نساخت انتخاب کنیم، بگیم هم اسلام درست میگه، همونی که اسلام رو بد میداند، و چطور میشه هر دوشو بپذیریم؟ غربی ها متدینینشون به اسلام اومده یه فکری کردن، گفتن آقا اصلا حوزه دین از حوزه علوم و فلسفه جداست. این که ما گاهی میگیم فلان ارزش مثلا فلسفی یا ارزش اخلاقی یا ارزش انسانی با دین سازگار است یا سازگار نیست، در جایی فرض میشه که هر دو در یک نقطه تلاقی کنند، اما اگه تو خط موازی باشی که ایشان با هم تلاقی نمی کنه دعوایی نخواهند داشت. اگر یکیشون مایل بود و بالاخره این دوتا خط همدیگه رو قطع کردن، اون نقطه تقاطع جایز کردم انتخاب کنیم. اما اگه دوتا خط موازی هست، یکی رو از یه نقطه شروع میشه به یک منتهایی به یک آیتی، یکی از نقطه دیگری به آیت دیگری، با هم تضاهمی نداره. اومدن برای این که دین و علم را و دین و فلسفه را و دین و عقل را و دین و ارزش‌های اخلاقی را آشتی بدن، گفتن حوزه دین جداست، حوزه دین ارتباط دل انسان با خداست و اون چه از این ناشی میشه از قبیل نیایش، از قبیل نماز، دعا، از این قبیل یک سلسله مسائل کاملا شخصی، هیچ ربطی هم به دیگران نداره. اینجا جای دینه، اینجا نه علم دخالتی دارد، نه فلسفه دخالتی دارد و نه عقل و نه هیچ عامل دیگری، اینجا فقط کار دل است. اگر بگیم چیز دیگری با دین شریک است، اونجا عرفان است، فقط عرفان دین از یه مقوله هستن تقریبا یا یک آبش خوردن. اما علم، فلسفه، تعقل، اینها از وقتی به قلم رو به دین نداره هستن، برعکس قلم رو به دین و هیچ قلم رو به علم و تعقل و تجربه و اینا هم جدا هست، اونم ابزار خاص خودش رو داره، عقل گرایی به معنای عامش، کشانز کسانی که گرایش پوزیتیویستی حادتر دارن فقط علم گرایی و ساینتیست.
میمونه مسئله اخلاق و ارزش ها، بایدها و نبایدها. بایدها و نبایدها اگر در حوزه رابطه انسان با خدا هست، اونجاش بله دین، نماز باید خون یا نه، بله دین میگه باید خون، تو برو بخون، علم باش تعارضی نداره. اما اگر باید و نبایدها مربوط به زندگی اجتماعی انسان شد، با دزد چگونه باید برخورد کرد؟ آیا باید او را مجازات کرد یا نه؟ ببریمش در بیمارستان اونجا معالجش کنیم، مریضیست باید باید معالجش کنیم. آیا باید خائن را مجازات کرد؟ کسی که مرتکب جنایتی میشه باید مجازاتش کرد یا نه؟ مریضیست باید با کمال احترام رفت در بیمارستان را معالجش کرد. دو تا گرایش هست. البته ما در هیچ جای دنیا نداریم که در یک کشوری مطلق جنایت با بیماری مساوی تلقی بشه و هیچ مجازاتی نباشه، اما در زمینه تئوری چنین چیزایی گفته میشه که هر کس هر جنایتی میکنه یه بیماری است، باید خیلی با نرمی با ملاطفت بردش در بیمارستان در یه جای مناسبی اونو پرورشش را تربیتش کرد تا دست از جنایت برداره. اما مجازات این مربوط به انسان نیست، با کرامت انسانی سازگار نیست. به عنوان یک اصل کلی انسان مطلقا ولو بدترین جنایت را هم را مرتکب بشه نباید مجازات بشه، چون این مخالف شؤون انسان است. یک گرایش. خب اینجا باید این کار را کرد یا نباید؟ کسانی مثل مثلا ما مسلمان ها معتقدیم به این که اینجا دین دستور داره، میگه از سارق و سارق فخت و عیده همون. اونهایی که حوزه دین را از مسائل اجتماعی جدا کردن میگن اصلا حق دین حق نداره اینجا دخالت کنی، دین فقط میتونه بگه نماز بخون یا نخون، با خدا چجور نیایش کن. اما اینکه با یک جنایت کار اجتماعی چگونه برخورد کرد، این حتی به دین نداری، اصلا از حوزه دین خارج اینجا. خب حالا از دین که خارجه، علم تجربی میاد بگه چکار کن؟ علم تجربی نتیجهش سلسله توصیفات است، روابط عینی را بیان میکنه، به عبارت دیگه هستها را بیان میکنه. علم تجربی نمیتونه بگه باید این کار کرد یا نباید این کار کرد. باید و نباید از علم بر نمیاد. در کل زمینه های ارزشی اخلاقی و اجتماعی، هم از قوانین حقوقی مدنی و کیفری و زمینه های اخلاقی خالص، اونجا که باید و نباید های ارزشی مطرح میشه، اونجا نه دین دخالت داره نه علم به معنای ساینس، به معنای علوم تجربی. پس چه باید کرد؟ جوابی که امروز فرهنگ غالب دنیای غرب میپذیرد این است که اینها یه سلسله امور اعتباری است، خیلی مهم نیست. ببینید مردم چی میخوان؟ این جمله رو یادتون باشی، بایدها و نبایدهای ارزشی مفاهیم اعتباری هستند، یعنی مبتنی بر حقایق عینی و خارجی و نفس الامری نیستند، تابع سلیقه های مردمه. پس برای اینکه ببینیم چه باید کرد و چه نباید کرد، نه سراغ دین باید بریم، نه سراغ علم و نه سراغ فلسفه، بلکه فقط باید بریم سراغ مردم، ببینیم مردم چی میخوان. اساس دموکراسی غربی در زمینه قانون گذاری این مطلبی که واقعیتی جدای از خواست مردم وجود نداره که باید و نباید ها اون رو کشف کنن. باید و نباید ها در امور مادی زمینش علوم تجربی است، باید در آزمایشگاه ثابت بشه. در امور شخصی اونجا حوزه دین است،
اون کسایی که به دین معتقدن ببینن دیگه باید نماز خون یا نباید، اونم رتی به علم نداره. اما باید و نباید های مربوط به زندگی اجتماعی این مربوط به خود مردمه، نه خدا حق دارد بگوید باید یا نباید و نه علم میتواند بگوید باید یا نباید. کی میتونه بگه؟ خود مرد. اگر میبینید در فرهنگ غربی بیش از هر چیز روی رأی مردم، آراء عمومی و چیزهای از این قبیل تکیه میشه، بر اساس یک فرهنگ خاصی است. اگر کسی معتقد شد دین شامل تمام شؤون زندگی انسان میشه، ما رفتارهای اجتماعیمون هم باید و نباید هاشو باید از خدا بگیریم. اگر کسی معتقد شد دیگه نمیتونه بگه این تابع آراء مردم است. خب اگر خدا گفت فلان چیز باید ولی مردم گفتن نباید، کدومش اعتبار داره؟ و این چیزی که امروز در همه کشورها کمابیش این تضاد وجود داره بین خواست مردم و اون چه در دین مطرح میشه. حالا سایر ادیان چون تحریف شده هستند و ما بنا رو معتبر نمیدونیم، باشون کاری نداریم. معتبرم باشن اغلب اکثریت قاطع مردم ما مسلمان هست، ما با دین اسلام سر و کار داریم. یا باید بپذیریم که این دین اسلام در زمینه مسائل اجتماعی از خانوادگی گرفته، از همسر اختیار کردن، بچه دار شدن، کیفیت تربیت فرزند، کیفیت آمیزش با همسر، تا برسد به مهمترین مسائل اجتماعی و بین المللی، تمام اینا دستور دین داره. آیاتش در قرآن الا ماشاءالله است و تعداد بیشتر روایات در کلمات پیغمبر اکرم اهل بیت و سیره عملی معصوم سلام الله علیه اجمعین الا ماشاءالله. بنده تأکیدم اینه اون کسانی که میخوان آگاهانه انتخاب کنن اهل تقلید صرف نیستند، اهل فهم هستند، اهل گزینش هستند، بیان بشنن یک بار حسابشون در اینجا صاف کنن، بگن این دینی که این ادعاها را دارد، میگه من قوانین مدنی دارم، قوانین جزایی دارم، قوانین حقوقی دارم، قوانین بین المللی دارم، در تمام شؤون اجتماعی انسان من دستور دارم، حکم دارم، میشه هم این دین را بپذیریم و هم بگوییم ملاک اعتبار قانون رأی مردم است. این دوتا میشه با هم پذیرفت یا نه؟ دست کم در اونجایی که با هم تعارض کردن. امروز میبینید متاسفانه در نشریات ما کم کم داره همه چیزهایی که در غرب مطرح شده داره چایه میشه، کم کم داره راه پیدا میکنه. ما خیال میکردیم، یعنی بنده در ذهن خودم فکر نمیکردم، باور نمیکردم که یک روزی در جمهوری اسلامی در یک نشریهی چیزی نوشته بشود که برداشت این بشه که هم جنس بازی هم یک نوع مشروعیتی میتونه داشته باشه. من باور نمیکردم چیزی بشه، ولی متاسفانه داریم میبینیم که داره میشه. بین این دوتا ما باید یک بار بشینیم تصمیم بگیریم، بگیم آقا دینی که بدترین و زشت‌ترین کارها را همجنس بازی میداند میتونه بپذیرد این مسئله را که اگر روزی مردمی رأی دادند به جواز همجنس بازی اون مقدم خواهد بود. این دوتا را میشه با هم جمع کرد یا نه؟ دنیای غرب اومده حل کرده مثلا، گفته دین حق نداره در این مسائل دخالت کنه، جای دین فقط کلیساست، برو اونجا گناهتا ببخش کشیش،
انفاقاتی بکن، هدیه‌ای بده به کلیسا، گناهاتو ببخشن و برو بهش. نانی هم بزن توی شراب بخور بشه خونه عیسی. این کار دینه. اما در حوزه مسائل اجتماعی کاری به دین نداره. مردم انداز رأی بده. از یک کشیشی که در کانادا فرقه جدیدی را تأسیس کرده در تلویزیون سوال کردن که این فرقه ای که شما جدیدن تأسیس کردید نظرتون نسبت به همجنس‌سازی چیه؟ گفت من فعلا چیز اظهار نظر قطعی نمی کنم ولی به شما بگم باید با انجیل را دوباره قرائت کرد. یعنی اون کتاب ها مردم از انجیل می فهمیدن که این کار بدیست، این نه اینجور نیست، باید قرائت دیگری کرد. به هر حال غرب اینجور حل کرده مسئله را. آیا ما هم میخوایم اسلام را همینجور حل کنیم؟ این همونه که اسمش سکولاریزمه، تفکیک دین از مسائل جدی زندگی، هم از اجتماعی، حقوقی، سیاسی، خانوادگی. یک بار بیشتر نه حل کنیم. کسانی حل کردن در این زمینه ده ها سخنرانی و مقاله هم برای خدمت به فرهنگ ایرانی انجام دادن. اونا معتقدن جای دین جداست از سیاست، از اجتماع، از حقوق، از قانون. در این زمین هم دارن فداکاری میکنه، شبانه روز دارن کار میکنه. آیا من و شما هم همین عقیده رو داریم یا نه؟ اگر نداریم فریب نخوریم، بدانیم این دوتا مثلا با هم نمیسازیم. یا باید بگیم قانون آن است که خدا فرموده، یا باید بگیم قانون آن است که مردم میگن. اگر تضاد پیدا کرد خواست مردم با خواست خدا، خواست خدا مقدم است. آیا همین را میگیم ما یا چیز دیگه میگیم؟ من الان نمیخوام به شما تکلیف تعیین کنم، خلاف آزادی صحبت نکنم، مردم آزادن در انتخاب، اما به شما میگم آگاهانه انتخاب کنید، بدانید چی انتخاب میکنید. دموکراسی در قانون یعنی همین، یعنی اگر مردم چیزی را برخلاف خواست خدا خواستن، خدا بی خدا، دین بی دین. شما همین را میگید اگر آگاهانه انتخاب کردید خب، اما اگر انتخاب نکردید، نفهمیدید دارید چه کار میکنید، مواظب باشید گولتون نزنند. پذیرفتن اسلام به عنوان یک قانون حاکم بر جامعه با پذیرفتن دموکراسی در قانون گذاری به هیچ وجه سازگار نیست. من برای اینکه مرز بین اینا رو مشخص کنم مجبورم این حرفا رو صریح بزنم، گاهی هم مجبورم مثال بزنم، ولی خب کسانی ممکنه خوششون نیاد. اون کسانی که در مقام فریب دادن و التقاط و خلط کرده هستن از اینکه مشتشون باز باشه ناراحت میشن، کسانی هم ممکنه روی سلیقه‌های دیگری، ولی به هر حال اگر زشت و اگر زیبا، من خود را آماده کردم که تا آخرین نفس از تبیین دین و حمایت از موضع دین تا آخرین نفس تلاش کنم. برای همه چیزش هم آمادم، دیگران بدانم. نه از هیچ تهدیدی میترسم و نه در هیچ دام تطبیعی میفتم. خب اگر ما بخوایم در اینجا انتخاب کنیم قانون دین را یا قانون مردمی را، به چه ملاک انتخاب کنیم؟ من نمیگم جزمن تعبدن از من بپذیرید یا از کسی دیگری، بازم فکر کنید، عقلتون را حاکم کنید، اما عقلی که بتواند درست تشخیص بده و مبانی فکری چیزی را توجه بکنه بهش. مبنای این فکر اینه که آقا آدمیزاد فقط همین زندگی، همین بدن است و همین زندگی مادی و همین خواسته های حیوانی یا چیز دیگری هم هست. یعنی راه حل این که
آیا ما حق قانون گذاری را کلن به دست مردم بدیم یا اینکه تابع اراده خدا بدونیم؟ آیا تنها در قانون گذاری مصالح مادی را و نظم و امنیت اجتماعی را ملاک قرار بدیم یا باید مصالح معنوی را هم لحاظ کرد؟ فرع این است که اول معتقد شویم که انسان یک بعد ماورای مادی هم دارد، مصالح معنوی لازم و رعایه هم دارد، تا بگیم قانون باید متکلف متکفل تأمین اون مصالح هم باشید. پس برمیگردیم به یک پیشفرض دیگری، آیا واقعا انسان یک جهت معنوی فوق مادی، ماورای مادی، متافیزیکی، حالا چیز هشت بخواد اسمش بگذارید، یه چیزی غیر از این بدنی که ما میبینیم و غیر از این لذتهای حیوانی که همه با شاشه هستیم چیز دیگری هم هست یا نه؟ آیا واقعا انسان با خدا میتونه ارتباطی داشته باشه؟ آیا واقعا یک زندگی بعد از مرگ برای انسان وجود داره؟ آیا واقعا رابطه ایست بین این زندگی مادی و اون زندگی بعد از مرگ؟ خب ممکنه کسانی میگن عجب سوالهای احمقانه ای میکنی، خب مردمی که بودن اینجا نماز میخونن یا به عنوان یک سخنرانی دینی به حرفتو گوش میکنن، خب همه معتقدن خدا هست، قیامت هست، اینا که جای شک نیست. مقدمتون بهش مقدمتون عرض کردم، بپاییم اعتقاداتمون با گرایش های سیاسی اجتماعیمون هماهنگ باشد، التفاتی نشید. اگر واقعا معتقدیم خدایی هست، اگر واقعا معتقدیم قیامتی هست، حساب و کتابی در کار است، از همینجا باید فکرش باشید، باید روشن کنیم که آیا واقعا عمل کردن به این قانون ضد خدایی در زندگی ابدی ما تأثیر منفی دارد یا ندارد. یک روز بشین اونا تصمیم بگیریم، یک بار بشین اونا بحث کنیم، حل کنیم. به شک برگزار کردن شاید باشد شاید نباشد، این کار عاقلانه ای نیست. غرب مسئله رو برای خودش حل کرده، میگه خیالتون راحت، هیچ وقت این مسائل برای شما یقینی نخواهد شد، اینا راه حل علمی ندارد، آخرش یک احتمال است. و غرب زده های ما در کتاب هایشون همین مطالب را به خورد جوانان عزیز ما میرند و کار به جایی میرسه که اصولا شک گرایی میشه افتخار. اما دین اینجوری نیست، باید یکیشو انتخاب کرد. قرآن کتاب ما وقتی باز میکنیم صفحه اولش میگه و بالآخرت هم یوقنون، نمیگه یشکون، میگه اگر میخوای از این قرآن استفاده کنیم باید یقین به آخرت داشته باشیم. و فی الارض آیات للموقنین لال شاکین. بدترین حالت سقوطی که قرآن برای انسانی رفع می کند حالت شک، میگه بلهم فی ریبهم یترددون، بلهم فی شک من ذلک. این بینش دینی است؟ قرآن اینجوری میخواد، آدمی میخواد اهل یقین، مخصوصا راجب اعتقادات اصلی، راجب خدا، نبوت، قیامت، اینها باید یقین داشت. اما متأثرین از فرهنگ غربی میگن در هیچ مسئله ای انسان منطقا نمیتونه یقین پیدا کنه، به خصوص در آنچه مربوط به ماورای ماده است. شما یکی رو باید انتخاب کنید، یا باید این را بپذیرید که میگه اساساً تا یقین پیدا نکنی نمیتونی از قرآن استفاده کنی، یا اون را باید بگید بپذیرید که بگید اصلاً یقین برای انسان میسر نیست.
خیالتون راحت. این دو مکتبی وقتی میگه بدترین حالت یک انسانی را مجسم کند، میگه مثل یک کسی تو یک بیابانی واقع شده، از هر طرف صدایی میاد لهو اصحاب یدعون او الالهدا، یک کسانی میگن بیان به طرف ما، این طرف هدایتی، کسانی میگن میگن به سمت راست، به سمت چپ. این هم مونده فی الارض کیران، این بدترین حالتی است که با یک انسان مجسم میشه، اما فرهنگ غربی این را بهترین ارزش ها میدارد. میگه انسان تا اهل حیرت نشه، اهل شک نشه، انسان نمیشه. بین این دوتا یکی رو باید انتخاب کنیم، هم کوسه هم ریشبه نمیشه عزیز من، هم روز هم شب در یک منطقه، هم توحید هم تسلیس، با هم نمیشه، یکی رو باید انتخاب کنیم. من توصیه‌ام اینه که جوانان عزیز ما که در صدد این هستن که اعتقادات علمی پیدا کنند، فکر روشن داشته باشن، اهل تقلید نباشن، بشینن این مسائل اساسی رو یک بار حل کنن برای خودشون. اهل شک باشیم یا اهل یقین، اهل دین باشیم یا سکولار، خدا پرست باشیم یا آزاد از قید عبودیت هر چیز حتی از خدا. یکش انتخاب کنیم. تا کی میخواییم یقدم رجلن و یعصر اخرا فی ریب هم یترددون، گاهی این طرف گاهی اون طرف، گاهی حرف اینو بپذیریم گاهی اون حرف اونو. این خطرناکه، عاقبت ما را به کف میکشانه. یک بار بیم انتخاب کنیم، اقلا معلوم باشه آقا وقتی من میگم آزادی مطلق بدونم که یعنی دین. نه چرا بگم هم دین هم لیبرالیسم، هم دین هم سکولاریسم، این یعنی هم کوسه هم رشوه، نمیشه. اگر کسانی هر پوشی هم میخوان بدن بدن، اما یک بار بشنن این را تصمیم بگیرن. مبنای این فکر یک سلسله پیش‌فرض‌هایی است که باید در این باره بیشتر بحث کنیم که آیا ما باید انسان را یک موجود مادی بدونیم، سعادت انسان را فقط لذت‌های حیوانی بدونیم، آزادی را هم فقط آزادی در خواسته‌های نفسانی، یا نه انسان اصل انسانیتش یک جوهر ماورایی است، یک روح الهی است، بدن یک ابزاری است برای تکامل روح. زندگی حقیقی ما زندگی ابدی است. و ان الدار الاخره لهی الحیوان و ما الحیات الدنیا الا متاع الغرور. اگر آن است زندگی اصلی ما، تمام هممون و توجهمون باید باشه که طوری در این عالم زندگی کنیم که ما را به اون سعادت برسونه و خوشبختانه. اسلام میگه این دوتا با هم میتوانند کاملا جمع بشن، هم نهایت سعادت زندگی دنیا به خصوص در بعد اجتماعی برای انسان فراهم بشه و هم سعادت ابدی. برخلاف اون مذاهبی که میگن اگر میخوای سعادت آخرت داشته باشید باید در دنیا برید یک گوشه منزوی بشید، در یه واری زندگی کنید و عزلت اختیار کنید. اسلام چنین چیزی نمیگه، میگه جمع بین سعادت دنیا و آخرت کاملا میسر. ولی به هر حال ما باید انتخاب کنیم، بگیم یا اسلام رو قبول داریم یا نداریم. و برای تبیتی بود و خدا توفیقی داد، در جلسات دیگه بعض شما خواهم رسون. پروردگارا تو را به عزت و جلالت قسم میدیم که عزت اسلام و مسلمین را روز افزون بفرما. دلهای ما را از وساوس شیطانی و شکها و شبهها محفوظ و مسئول بدار. بین دلهای مسلمین از همه فرق عالم الفت و محبت